یه روزی با شیخ ابوکریم با دوستان میرفتیم، یک دفعه موبایل زنگ خورد که فلانی یک پیرزنی مادر پیری مهیاب فروش در بحرین، کارشی که مهیابه بفروشه، پکانه بفروشه، 10 تومن 20 تومن 50 تومن جمع کرده 7-10 سال. به من زنگ زده گفتی یه مسجدی به اندازه 11 میلیون و 600 هزار تومن میتونی برای من درست کنی؟ من فرستادم منطقه نمیدونم فلان اطراف خمیر، گفتم با این مبلغ اینجا مسجد درست نمیشه، کمتر از 30 میلیون درست نمیشه. سبحان الله، ما رسیده بودیم نزدیک جاست، 5 کیلومتری جاست. زنگ تلفن از دبی، نماینده اون مادر گفت فلان حالت خوبه؟ گفتم شما کجا، اینجا کجا، و یادی از ما کردی؟ و گفت یه مادری 11 میلیون و 600 هزار تومان فقط پول داره، بیشترم پول نداره، یه مسجد میخواد، میتونی درست کنی؟ گفتم با 3 میلیون هم درست میشه، اینجا توی روستاها با 3 میلیون درست میشه. گرانترین خانه اون منطقه، خانه کپری 120 هزار تومان ما قیمت کردیم. روستایی که همه کپرن گفتیم قصرتون چند قیمتشه؟ قصرتون و قصر و فرماندهی گفت 120 هزار تومان. یعنی کل 50 خانوارشون رو اگه کنار هم میگذاشتیم بازم نصف این مبلغ بود. 50 خانوار را مسجد درست کردیم با 11 میلیون و 600 هزار تومان. سال گذشته مکتب خانه تو همونجا برگزار شده، 80 تا دانش آموز اونجا فقه خوندن، سیرت خوندن، عقیده خوندن، قرآن هم خوندن. فرش البته نداره، کولر هم نداره، آب سرکن هم نداره. CD گرفتم بردم این سفر تابستون دبی، نوروز دبی، تحویلش دادم، گفتم بفرستی برای مادر. وقتی نگاه کرده بود به این مسجدش اصلا باور نمی کرد که با پول مهیابه یک مسجد درست بکنه. بعد که گفته بودم که اینجا مکتب خونه چقدر خدا را شکر میکرد، بعد خدا تو دلش انداخته بود که من آخرش هم گفته بودم که یا آب سرکن و 2 تا کولر رو یه مقداری فرش میخواد، فرش دست دوم انداخته بودیم، اگر اینم تقبل بکنی، اگر هست، اگر نیست من خودم میدم. شما که این همه همت کردی، گریه کرده بود، گفت کسی شریک نکنه، من خودم پول میفرستم برای آب سرکن و 2 تا کولر و فرش، من خودم میفرستم، بذار مال خودم باشه. سبحان الله. آقا پول داره سر عروسی 10 میلیون تومان، مردم شراب بخورن، مردم چشترانی بکنن، خدا خشمگین بشه، جامعه به فساد کشانده بشه، دلش خوشه که آقا کت خدا و بزرگ محله. بزرگی به طاعت خداست، کوچکی به معصیت خداست.